این کاری که میگم رو انجام بدید و بعد اگر چیزی عوض نشد بیاین توی کامنت ها برای من بنویسید من همه این کارا رو کردم و هیچ چیزی توی زندگیم عوض نشد. امکان نداره همچین کامنتی رو من بگیرم. قوی ترین تکنیک جذب در 14 روز. این یکی از بهترین ویدیوهایی هست که بهش گوش میدید بدون شک. چند تا تکنیک خیلی خوب میخوام بهتون توی این ویدیو یاد بدم. مسائل خیلی خوبی رو براتون باز میکنم. یک ویدیویی میشه به زبان بسیار ساده که کاملا ذهنیتتون رو عوض میکنه. راجع به چیزایی که میخواین به دست بیارید خیلی سریعتر میتونید به خواسته هاتون برسید بعد از دیدن این ویدیو، برای اینکه فکر میکنم خیلی خوب بهتون قراره توضیح بدم. پس تمام چیزایی که تا اینجا یاد گرفتید رو بذارید کنار، چون که قراره چیزای جدید و متفاوت تری رو با هم توی این ویدیو یاد بگیریم. پس میخوام ذهنتون پاک باشه. بریم و شروع کنیم ویدیوی امروزمون رو. میخوایم با هم دیگه راجع به تکنیک بازسازی هویت ارتعاشی صحبت بکنیم، یا بهش میگن Vibrational Identity Rebuild، بازسازی هویت ارتعاشی. تکنیکی هست که خیلی به دردتون میخوره و خیلیاتون نمیدونیدش. با یه جمله کلیشه‌ای شروع میکنم ولی بعد بهتون توضیح میدم. جمله چیه؟ تو به خواستت نمیرسی. چرا نمیرسی؟ چون که کارهایی که داری انجام میدی به طور کامل اشتباهه. تو به کسی تبدیل میشی که رسیدن به اون خواسته براش عادی میشه. پس تو به خواسته نمیرسی، تو به آدمی تبدیل میشی که این خواسته براش طبیعیه. مثل کسی که شیر آب رو باز میکنه، آب مینوشه و شیر آب رو میبنده. یعنی چی؟ یعنی 99% شما مطمئنید که وقتی شیر آب رو باز میکنید یک مقدار آب آشامیدنی رو ازش میگیرید. استرس دیگه ندارید که آیا من اگر شیر آب رو باز بکنم الان آب داریم تو خونه یا نه؟ من باید نگران این پدیده باشم یا نه؟ این یه چیز خیلی طبیعیه برای اکثر شماها. پس این جمله عصاره پنهان تمام چیزهایی هست که شما باید درک بکنید از مسئله‌ای به اسم قانون جذب. حالا من اینجا میخوام این مفهوم رو براتون کاملا عوضش بکنم، جوری که تا حالا فکر نمی‌کنم کسی راجع بهش باتون صحبت کرده. مسئله اصلی کجاست؟ اینه که آدم‌ها قانون جذب رو فقط روی خواستن اجرا میکنن، نه روی تبدیل شدن. یعنی چی؟ یعنی شما میرید سراغ جذب یا به دست آوردن یا اترکشن چیزایی که میخواین. چرا؟ چون میخواینشون. خواستن در کاره. یعنی چی؟ یعنی شما نمیخواین به یک ورژن بهتر تبدیل بشید، شما میخواید یه چیز دیگر رو داشته باشید. ولی ارتعاش واقعی از هویت میاد، نه از خواستن. یه مثال ساده براتون میزنم. 2 نفر میگن من میخوام پولدار بشم. یکی ثروتمند میشه و یکی نمیشه. چرا؟ چه اتفاقی میفته؟ چون یکی هنوز در سطح خواستنه و اون یکی آدمه در سطح بودنه. خیلی ها میگن این حرفا که میزنی هیچ پایه و اساسی نداره. خیلی هم از این کلمه سخیف استفاده میکنن که چرت و پرته. یکی برام نوشته بود من سال هاست فلان چیزو میخوام ولی هیچ وقت بهش نرسیدم. چون سال هاست میخوای. تو هر چقدر که توی خواستن بمونی چیزی که میخوای ازت دور میشه. خواستن یعنی سیگنال کم قدرت فرستادن. بودن یعنی ارتعاش پایدار و هم فرکانس با خواسته. پس اینجا میخوام بهتون یاد بدم چطوری هویت ارتعاشی جدیدتون رو از صفر بسازید. هویتی که با خواستتون هماهنگه، نه با گذشتتون، نه با ترستون. حالا هویت ارتعاشی چیه؟ هویت ارتعاشی یک مجموعه‌ای هست از احساسات دائمی، باورهای پنهان، حالات درونی خودکار و ارتعاش زیرین شخصیت. اینجا رو خوب گوش بدید. یعنی چی؟ حرفی که همیشه بهتون زدم و خیلی هم از روی من کپیش کردن. تو هیچ وقت هیچ چیزی رو جذب نمی کنی. تو فقط اون چیزایی رو به دست میاری که با ارتعاش هویتت سازگار باشن.
تو اون چیزایی رو به دست نمیاری که میخوای. تو اون چیزی رو به دست میاری که هستی. فقط 3% از هویت سطح ذهن آگاه ما هست و 97%ش از حافظه احساسی میاد، از شرطی سازی میاد، از باورهای پنهان میاد، از ترسهای ذخیره شده میاد، از تصویر ذهنی دقیق خودت میاد. پس اینجا میخوام برات کاری بکنم که اون 97% رو دوباره بتونی بازسازی بکنی. برای همین بهتون میگم به این ویدیو خیلی خوب گوش بدید. اگر که تا اینجای کار با من اومدید حتما هم ویدیو رو لایک بکنید، برای اینکه من ویدیو رو میسازم که به دست افراد بیشتری برسه. پس یه چیزی داریم به اسم ساختار 3 لایه‌ای. این مدلی که میخوام بهتون بگم کاملا جدیده. هیچ کسی تا حالا بهش اشاره نکرده. هویت جدید از 3 لایه ساخته میشه. اولیش لایه ارتعاشی پایه است. این لایه شامل 5 تا احساس دائمیه که باید همیشه همراهت باشه. آرامش، ثبات، وضوح، انتظار مثبت و آخری حس کفایت. بدون این 5 تا، بدون شک هر چیزی رو که جذب بکنی از دستش میدی. بدون این 5 احساسی که بهت گفتم، تو اگر اینها رو نداشته باشی هر چیزی که جذب بکنی رو از دست میدی. مورد بعدی لایه هویت انتخاب شده است. Chosen Identity Layer. توی این لایه تو یک هویت جدید میسازی، نه از روی خواستت بلکه از روی نسخه ای از خودت که رسیدن به اون خواسته براش طبیعی بوده. پس لایه هویت انتخاب شده چی هست؟ لایه‌ایه که تو یک هویت جدید توش میسازی، نه از روی چیزی که میخوای، از روی نسخه ای از خودت که رسیدن به اون خواسته براش طبیعی بوده. پس این نسخه یه جمله داره: من کسی هستم که هر چیزی. مثال: من کسی هستم که پول برام راحت میاد. من کسی هستم که فرصت ها منو راحت پیدا میکنن. من اصلا لازم نیست دنبال چیزی برم. من کسی هستم که آرومم. ارتعاشم رو از هیچ چیزی نمیگیرم. من کسی هستم که حضورم ثروت ایجاد میکنه. من کسی هستم که سطحم سطح پاداش گرفتنه. پس این لایه‌ای هست که از روی نسخه ای از خودت که رسیدن به اون خواسته براش طبیعی هست میسازی. من اصلا دنبال پول نمیرم. من هر جا میرم پول راحت منو پیدا میکنه. لایه سوم لایه رفتارهای ارتعاشیه. بهش میگن vibrational behaviors. یعنی رفتارهایی هستن اینها که هویت جدید رو تثبیت میکنن، مثل حضور کامل داشتن در لحظه، مثل زبان بدنی که اعتماد رو میرسونه، مثل واکنش نامحدود، مثل انتخابهای بدون مقاومت. رفتار فقط عمل نیست. فقط این که تو چطوری عمل میکنی مهم نیست. حالت ارتعاش پشت اون رفتار مهمه، نه عملکرد فیزیکی شما. و یک نکته خیلی مهمی هست. حالا بریم سراغ یک تکنیکی میخوام بهتون بگم که بازسازی هویت ارتعاشی رو در 7 دقیقه براتون رقم میزنه و تکنیک بسیار قوی هست. و ازتون میخوام این تکنیک رو برای 30 روز انجام بدید. ایدئالش در 14 روز جواب میده، ولی خوبه در 30 روز انجام بدید. چشماتون رو میبندید، 3 تا نفس آروم میکشید و زیر لب میگید: من انرژیم رو به روی این دنیا باز میکنم. این جمله دروازه ناخودآگاه شما رو باز میکنه. چشماتون رو میبندید، 3 تا نفس آروم میکشید. برای 1 دقیقه این کار رو انجام بدید. نفسهای عمیق بکشید و بگید: من انرژیم رو روی این دنیا باز میکنم. این مرحله اول. مرحله دوم خاموش کردن نسخه قدیمیتونه. برای مدت 30-40 ثانیه انجامش بدید. به خودتون میگید: این من قبلی دیگه مسئول زندگی من نیست. این من قبلی دیگه مسئول زندگی من نیست. این جمله چی کار میکنه؟ این جمله یک قطع ارتعاشی ایجاد میکنه در لحظه. این من قبلی دیگه مسئول زندگی من نیست. همین الان که من دارم اینو میگم احساس میکنم که اون آدم قبلیه دیگه مسئول زندگی من نیست. این جمله خیلی قویه. چیزایی که میگم رو جدی بگیرید.
اکثر چیزهایی که من تا حالا گفتم کسایی که انجام دادن زندگیشون واقعا تغییر کرده. تو کامنت ها خیلیاتون خوندید. من بیشتر از 2-3 هزار پیغام از شماها دارم که گهگاهی توی اینستاگرام هم میذارم براتون که زندگی افراد عوض شده. اینا همه بیس علمی دارن، برای همینه که مطمئنم براتون کار میکنه. وقتی که این حرف رو میزنید، چون که قطع ارتعاشی ایجاد میکنید، مغز توی اون لحظه سیستم باور قدیمی رو غیر فعال میکنه. مثل کابل برقه که قطعش میکنید. جریان الکتریسیتی قطع میشه. مرحله بعدی انتخاب نسخه ارتعاشی جدیده. اگر خواستید برای 1 دقیقه این کار رو انجام بدید، به نسخه از خودتون فکر بکنید که ثروت داره، اعتماد به نفس داره، حس کافی بودن داره، فرصت‌های جدید رو دائم داره جذب میکنه. قراره ببینیدش، نه با چشمتون، با حستون. مرحله بعدی انطباق احساسیه. برای 1-2 دقیقه این کار رو انجام بدید. اینا رو پشت سر هم قرار انجام بدید برای 2 هفته. خیلی خوب هست اگه خواستین تا 30 روز ببریدش. پشت سر هم تمام مراحل. انطباق احساسی یعنی چی؟ یعنی قرار هست حس کسی که خواستش رو داره رو تجسم بکنید. اگر ثروت دارید، بدنتون چه حسی داره وقتی که ثروت دارید؟ آرامش داری، دغدغه نداری، نگرانی نداری. اون آرامشه رو با تمام وجود باید حس بکنی. اگر آرامش کامل داری، تو چطوری نفس میکشی؟ ببینید کسی که آرامش داره نفس کشیدنش کاملا متفاوته با کسی که توی استرسه. این اولین مرحله است. تو باید یاد بگیری کسی که آرامش کامل داره اصلا چطوری نفس میکشه. کسی که اعتماد به نفس داره، باور داره، اصلا فرم شونه هاش چطوریه، پوزیشن بدنش چطوریه. میری جلو آینه وای میستی اینا رو تمرین میکنی. مگه من نمیگم که من باور 100% به این دنیا دارم؟ کسی که باور 100% به این دنیا داره نه خمیده است، نه صورتش کج و کوله است، یا آدم شق و رقیه که سرشو بالا میگیره راه میره. این کارا رو انجام میدین. بدن سریعتر از ذهن ارتعاش هویت جدید رو قبول میکنه. همیشه بهتون گفتم ذهن شما هر کاری میکنه تا شما رو تو حالت قبلی نگه داره. حتی اگه زندگیتون افتضاح ترین زندگی باشه، به محض اینکه به شما یک پیشنهاد جدیدی بشه، ذهنتون میگه که این کارو نکنی یا تو همون باطلاق قبلی بمونی خیلی بهتره تا اینکه بری سراغ یه چیز جدیدی که ممکنه زندگیتو کاملا عوض بکنه. این یک علمه. هزاران بار هزاران نفر اثباتش کردن. پس بهش باور داشته باشید. مرحله بعدی فرمانگذاری هویتیه. 4 جمله طلایی رو تکرار میکنید. 1. اینو بنویسید. اگر که دوست داشتید توی کامنت ها بنویسید. انقدر بنویسید که ملکه ذهنتون بشه. من کسی هستم که جذب میکنم، نه تلاش. تلاش کردن اصلاً چیز بدی نیست. خب؟ اشتباه نگیرید این رو. ما باید تلاش بکنیم. ولی فکر نکنید هر چقدر تلاشتون بیشتر باشه به همون میزان جذبتون بیشتره و زندگیتون روی روال بهتری میفته. اصلا اینطوری نیست. شما باید آگاهانه تلاش بکنید. باید درست تلاش بکنید. پس من کسی هستم که جذب میکنم، نه تلاش بیشتر. 2. حضور من ارتعاش درست رو فعال میکنه. 3. خواسته هام به سمت من میان چون هویت من همین هست. یکی از مهمترین چیزها اینه که من خواستم به هویتم تبدیل شده باشه. بعضی از آدم ها رو تو خیابون میبینید که اصلاً راجع به طرف هیچی نمیدونید. نمیدونید تو حساب بانکیش چقدر پول داره. تو میبینیش میدونی طرف خرپوله. چرا؟ تا حالا بهش فکر کردید؟ چرا طرف رو میبینید میدونید که چی کار است؟ نه کیف فلان دستشه، نه کفش فلان پاشه، نه عطر فلان خاصی رو زده که شما مثلا از بوش بفهمید. همین که میبینیش میفهمی طرف پول داره. چه اتفاقی میفته؟ چون که ارتعاش درستی درش وجود داره. تو از وایبش، از ارتعاشش، از حسش میفهمی طرف پول داره. چون هویتش اینه. چیزی رو برات بازی نمیکنه.
برای همینه که تکرار میکنید خواسته هام به سمت من میان چون هویت من همینه. این خیلی مهمه که خواستت هویتت بشه. و جمله چهارم، من کسی هستم که داشتن خواسته براش طبیعیه. من هر وقت شیرابو باز میکنم آب میاد. ما همیشه آب داریم. یه چیز کاملا طبیعیه تو زندگی شماها. حالا مرحله بعدی قراره برسیم به تثبیت ارتعاشی با رفتارهای کوچیک. یه 30-40 ثانیه قرار اینو انجام بدید. خب یه تصمیم کوچیک میگیرید، یه لبخند، یه قدم زدن آروم، یک حرکت با اعتماد که نشون دهنده اعتماد به نفس شما باشه، میشه یه رفتار کوچیک. این رفتار کوچیک مساوی هست با قفل شدن ارتعاش در سیستم عصبیتون. پس شما قراره با یک رفتار کوچیک ارتعاشتون رو تثبیت بکنید. اگر همیشه آدم پر استرسی هستید، تصمیم بگیرید برای 30-40 ثانیه. کاملا هم کافیه. خب کاملا کافیه برای شروع. من میخوام روی خودتون انقدر کار بکنید که توان داشته باشید فقط 30 ثانیه لبخند بزنید توی یه روز. 30 ثانیه یک قدم زدن آروم و بدون دغدغه رو تجربه بکنید. 30 ثانیه یک حرکت با اعتماد به نفس داشته باشید. شونتون رو صاف بکنید، سرت رو بالا بگیر. فقط 30 ثانیه. یک رفتار کوچیک مساوی هست با قفل شدن ارتعاش در سیستم عصبی. چرا؟ چون سیستم عصبی شماها اصلا به این رفتارها عادت نداره. به محض اینکه انجام میدید اول دستتون میندازه و بعد تبدیل میشه به شخصیتتون. مرحله بعدی خروج بدون عجله است. ازتون میخوام چشماتون رو باز بکنید، 3 ثانیه مکس بکنید و این مکسه یعنی هویت جدید فعال شده. این کارهایی که گفتم ما همه رو قراره تو یه روز انجام بدید. همش پشت سر هم تو یه روز انجام میشه. برای 14 روز کافی هست. اگه خواستید تا 30 روز. خیلیاتون شاید بگید اصلا این مسخره بازی ها چیه؟ چرا این کار رو انجام میدیم؟ چرا این تکنیک کار میکنه؟ 3 تا دلیل علمی براش دارم. اولی رو خیلی وقتا شنیدین از من. مغز هویت رو مهمتر از خواسته میدونه. تو قراره هویت رو بسازی. تو اینجا هویتت رو داری عوض میکنی با این کارهایی که من بهتون گفتم. اینا رو روی کاغذ بنویسید. اگر که خیلی هم به من لطف دارید، یکی از شماها لطفاً توی کامنت این چند تا مرحله رو پشت سر هم بنویسه برای بقیه و من پینش میکنم که اگر کسی متوجه نشد بتونه بخونه و متوجه بشه. چرا این تکنیک کار میکنه؟ مغز هویت رو مهمتر از خواسته میدونه. سیستم RAS روی هویت قفل میشه. وقتی میگی من فقیرم، فیلترهای فقر فعال میشه. وقتی میگی من فرصت دارم، تو فرصت ها رو میبینی. این کار RAS هست. اگر نمیدونی RAS چی هست، من سعی میکنم اون ویدیو رو این بالا بذارم که چند سال قبل ضبط کردم. اشاره کوچیک بکنم، RAS Reticular Activating System هست. ویدیوش رو ببینید از قبل. اگر میگی این چیزا درست نیست، فقط در صورتی میتونه درست نباشه که یکی مغز نداشته باشه. پس مثل روز روشنه این چیزایی که دارم بهتون میگم. پس RAS پیغام میده، میگه چیزی رو ببین و جذب کن که با هویتت هماهنگه. پس تو باید رو هویتت کار بکنی. تو باید هویتت رو تغییر بدی. تو تا زمانی که هویتت رو تغییر ندی، بشینی هزاران خط بنویسی که من ثروتمندم، من فرصت ها رو میبینم، هیچ چیزی تغییر نمیکنه. تو تا زمانی که هویتت فقیر هست اصلا مهم نیست چی مینویسی، چقدر فرکانس گوش میدی. دلیل دوم اینه که بدن سریعتر از ذهن ارتعاش رو میسازه. احساسات تو مساوی هستن با ارتعاشت، نه تصویر، نه جمله، نه امید. بدن وقتی که حالت جدید رو حس میکنه هویت رو تغییر میده. برای همین گفتم برو 30 ثانیه فقط لبخند بزن. 30 ثانیه فقط تمرین بکن که آروم را بری. 30 ثانیه تمرین بکن که یک پوستچر آدم با اعتماد به نفس رو داشته باشی. بدن وقتی این حالت جدید رو احساس میکنه هویت تو رفته رفته تغییر میکنه. و دلیل سوم چیه؟ ناخودآگاه فقط با زبان هویت برنامه ریزی میشه. یعنی تو بگی من میخوام ثروتمند بشم، هیچ اثری روی تو نداره. من میخوام ثروتمند بشم. اصلا الان بیا بگو که من 10 بار بیا بگو که من میخوام ثروتمند بشم، چه حسی بهت داد؟
ولی بیا بگو من کسی هستم که ثروت داره. این دستور مستقیم به ناخودآگاهته. برو جلوی آینه وایسا بگو من کسی هستم که ثروت داره. تو این رو چقدر باور میکنی به نسبت این که بگی من میخوام ثروتمند بشم؟ اصلا من میخوام ثروتمند بشم یعنی اینکه من اصلا ثروت ندارم. من تو فقر کاملم. من الان ندارم ولی دوست دارم حالا یه زمانی مثلا داشته باشم. یه نکته مهم، یه سری اشتباهات رایج بهتون بگم که این تکنیک‌ها رو خراب میکنه. این که فقط تصور بکنی ولی حالت رو تغییر ندی. قانون جذب اصلا با دروغ کار نمیکنه. احساس تو رو میخونه، نه تصور تو. تصویرسازی مهمه ولی تو باید رو اون احساس کار بکنی. اشتباه دوم اینه که وقتی از هویت قبلیت میای دفاع میکنی، مثلا من همیشه اینطوری بودم دیگه، حالا بقیه‌اش هم همینطوری میمونه، حالا دیگه ببینیم به کجا میرسیم. این در آن ارتعاشت رو میکشه. مورد بعدی که خیلیاتون اینجوری هستید، عجله دارید. عجله یعنی ارتعاش کمبود و کمبود یعنی خراب کردن کل این تکنیک ها، کل این کارهایی که انجام میدید. پس اگر که میخواین این تکنیکی که بهتون گفتم، این 7 مرحله براتون چندین برابر قوی تر بشه، یه کاری رو باید انجام بدید. چرا؟ چون که این کار خیلی ارتعاشتون رو بالاتر میبره. یه سطح پیشرفته است. روزی 30 ثانیه توی آینه نگاه بکنید و این یه جمله رو تکرار بکنید با خودتون. این نسخه ای از من که الان اینجا وایستاده قابلیت هر چیزی رو داره. این نسخه ای از من که الان اینجا وایستاده، برید جلوی آینه وایسید، به خودتون نگاه بکنید، بگید این نسخه ای از من که الان اینجا وایستاده، که الان داری میبینیش، قابلیت هر چیزی رو داره. این جمله قوی تر از هر چیزی تو این دنیا هست. پس تمرینی که گفتم برای تثبیت هویت جدید، صبحها 7 دقیقه میاین تکنیک اصلی رو انجام میدید، عصرها یک جمله هویتی میگید و شبها هم برای 10 ثانیه حس کسی که خواستش رو داره توی ذهنتون تداعی کنید. میگم 10 ثانیه ها، نمیگم برید 20 دقیقه بهش فکر بکنید. تو اگر بتونی 10 ثانیه ها رو نگه داری، 17 ثانیه که استر هیکس میگه رو بعدش بتونی نگه داری، بعد میتونی برسونیش به چندین ساعت. تا وقتی به چندین ساعت میرسونیش یعنی که خیلی جای خوبی از این دنیا هستی. ولی میگم فقط با 10 ثانیه شروع بکن. اگر نمیتونی ذهنت رو مطابق کسی بکنی که اون ارتعاش و احساسات رو داره، فقط 10 ثانیه برات کافیه. بعد از 14 روز ارتعاش پایه تغییر میکنه، بعد از 30 روز هویت پایه تثبیت میشه، بعد از 90 روز جذب تبدیل میشه به الگوی زندگیت. این کاری که میگم رو انجام بدید و بعد اگر چیزی عوض نشد بیاین توی کامنت ها برای من بنویسید من همه این کارا رو کردم و هیچ چیزی توی زندگیم عوض نشد. امکان نداره همچین کامنتی رو من بگیرم. ویدیوی بعدی قراره با هم دیگه راجع به کدگذاری ذهنی در 4 دقیقه صحبت بکنیم. پس توی ویدیو بعدی میبینمتون.